دوستان عزیز سلام. زنگ زدن، تلفن زدن، تماس گرفتن، هر سه این کلمات مثل هم هستند. یعنی معنی اونها شبیه به همه. اما یک فرق خیلی کوچیک با هم دارن. وقتی شما از زنگ زدن و تلفن زدن استفاده می کنید، اینها غیر رسمی یا شاید دوستانه هستند. ولی مصدر تماس گرفتن رسمی و محترمانه است. به مثالهای زیر دقت کنید. علی، امشب حتما به من زنگ بزن. این مثال بین دو دوست اتفاق افتاده. مثلا این جمله رو میتونه رضا به علی گفته باشه و کاملا غیر رسمی و دوستانه است. مثال بعدی. دیروز بهت تلفن زدم جواب ندادی. این جمله رو یک خواهر به برادرش گفته. توی این مثال هم اگر دقت کنید موقعیت غیر رسمی هستش و دوستانه. مثال آخر. لطفاً فردا ساعت 3 با من تماس بگیرید. این مثال بین رئیس و کارمند اتفاق افتاده و موقعیت این مثال رسمی و محترمانه است. پس نتیجه میگیریم که تماس گرفتن رو بهتر زمانی استفاده کنیم که جمله ما احترام و رسمی بودن رو با خودش داشته باشه. خیلی ممنون، موفق باشید.